تاجیکستان خاکی از قلب پارسی، سرزمینی پر از قصه، پر از رمز و راز و البته پر از پیوندهای تاریخی با ایران. شاید براتون جالب باشه که بدونین تاجیکستان از قدیم الایام بخشی از قلمرو فرهنگی و زبانی ایران بوده، جایی که هنوز هم رد پای تمدن کهن ایرانی توش دیده میشه. خیلی از ما تاجیکستان رو تنها به عنوان یک کشور همسایه میشناسیم، اما آیا میدونستین که تاجیکستان بخش بزرگی از ایران بزرگ بود؟ این کشور با مردمان فارسی زبانش همچنان حس نزدیکی و آشنایی رو به ما ایرانی ها منتقل میکنه. شهر ما چه شهری زیبا، برای توریست‌ها خیلی جای یعنی بهترین است. کوه خوب داره، منظره های خوب، به حد بهترین است. توی خیابون‌های دوشنبه و خوجند زبان فارسی به گوش میرسه و این همون پیوندیه که ما رو به هم متصل کرده. برای آشنایی با رمز و رازهای این خاک کهن بیایید با هم از دروازه زمان عبور کنیم و بریم تو دل کشوری که زمانی جزوی از ایران بزرگ بود. پس قول بدین که اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما به خانوادگی دروازه زمان بپیوندین و ما رو سابسکرایب کنین. حالا بزن بریم تو دل تاریخ. به دوران ساسانی که برگردیم میبینیم که تاجیکستان جزو مناطق فرهنگی و تمدنی ایران بوده. از زمان کوروش بزرگ تا دوران صفویه گستره قلمرو ایران شامل سرزمین‌های زیادی بود که امروز به اسم کشورهای آسیای میانه میشناسیم. اما چیزی که این قلمروها رو متحد میکرد زبانی بود که همه میفهمیدن: فارسی. فرهنگ ایرانی در تاجیکستان با قدرت ادبیات فارسی زنده موند. یکی از برجسته‌ترین شاعران این سرزمین ابو عبدالله رودکی بود، شاعری که حتی لقب پدر شعر فارسی رو به خودش اختصاص داد. تاجیکستان و ایران هر دو به این میراث ادبی افتخار می‌کنند. رودکی، سعدی و حافظ برای مردم تاجیک مثل خود ما ایرانی‌ها گنجینه‌های ارزشمند هستند. جشن نوروز که یکی از باشکوه در این سنت‌های ایرانی و تاجیکیه، یکی دیگه از پیوندهای فرهنگی عمیق بین ماست. مردم تاجیکستان هر سال با شور و شوق خاصی نوروز رو جشن میگیرند، همونطوری که توی ایران مرسوم. بهار نوزنین که عروسی سالش مینامیم با نکهت و تراوت تازه مهمان سرزمین تاجیکستانی بهشت‌آسایمان گشت. وقتی به بازارهای تاجیکستان میرید انگار یه سفر به گذشته‌های تاریخ ایران رفتید. از نانهای گرم و خوش عصر گرفته تا زعفران و خشکوار و صنایع دستی که همشون به چشم ما ایرانی‌ها آشناست. مردم تاجیک با همون شیوهی که شاید اجداد ما توی بازارهای قدیم کار میکردن همچنان به فعالیت مشغولن. جالب اینه که خیلی از کالاهایی که توی این بازارها دیده میشه همون هایی هستن که توی بازارهای سنتی ایران هم پیدا میشه. معماری تاجیکستان هم خیلی به معماری ایران قدیم شباهت داره. از مسجدها و آرامگاه‌ها گرفته تا مدرسه‌های تاریخی همه به شیوه معماری ایرانی ساخته شدن. برای مثال آرامگاه رودکی شاعر بزرگ ایرانی در شهر پنجاکند واقع شده، شهری که یه زمانی مرکز فرهنگی و تمدنی مهمی در قلمرو ایران بود. بریم سراغ رود زرافشان. این رودخانه زیبا که از کوههای پامیر سرچشمه میگیره نمادی از طبیعت بکر تاجیکستانه. این رود با عبور از دره‌های سرسبز انگار که قصه هایی از گذشته رو به گوشمون میرسونه. پامیر که به بام دنیا هم معروفه، یکی از زیباترین مناطق دنیاست
و میتونه هر گردشگری رو از سراسر دنیا به این سرزمین بیاره. یکی از جذابترین بخش‌های سفر به تاجیکستان دیدار با مردم این سرزمین و شنیدن زبان فارسی زیباییه که با لهجه و گویش تاجیکی حرف میزنن. از پدران و مادران گرفته تا کودکان همگی به این زبان غنی صحبت میکنن. فارسی تاجیکی با اون واژه‌های خاص و اصیلش یه آوای دلنشین رو به گوش هر ایرانی میرسونه. ختم کننده‌های دانشگاه ملی تاجیکستان رشته روزنامه‌نگاری هستند. نازنین در پرتاب جشنگاه نوروزی قرار دارد. توی تاجیکستان خوندن شعرهای حافظ و فردوسی یکی از علاقه‌های مردمه. مثلا وقتی توی مهمونی‌های خانوادگی دور هم جمع میشن، معمولا میبینین که شعرهای قدیمی ایرانی رو میخونن و با افتخار از این ادبیات یاد میکنن. انگار این شعرها بخشی از وجودشونه، درست مثل یه پلی از گذشته و حال بین ایران و تاجیکستان. دیگر صدا دیگر صدا بر مردمانی آریا، کی بردگان وی بندگان، زرفانتان بادا زکن زرفانتان بادا نکن. جالبه بدونین که توی تاجیکستان خیلی از مدارس به آموزش زبان و ادبیات فارسی میپردازن. برای نسل جدید فارسی تاجیکی نه تنها زبون مادریه، بلکه زبون فرهنگ و هویتیه. با آموزش این زبان کودکان تاجیک هم همچنان به این فرهنگ مشترک افتخار میکنن و به نسل‌های بعدی منتقلش میکنن. بذارید تا یادم نرفته اینم بگم که غذاهای تاجیکی هم با ذائقه ما ایرانی‌ها کاملا آشناست. مثلا اگه سری به دوشنبه بزنید نمیتونین از خوردن اوش پلو تاجیکی دست بردارین. غذایی که خیلی شبیه به پلو ایرانیه و با گوشت و سبزیجات و برنج تهیه میشه. این شباهت غذایی یه یادآوری دیگه است از همون فرهنگ مشترک که با هر قاشق از غذاش طعم اصالت رو حس می‌کنید. تاجیکستان سرزمین قصه ها و پیوندهای فرهنگی، تکه‌ای از خاک ایران قدیمه که هنوز زنده و پابرجاست. تکه‌ای با اصالت که با زور و قدرت اون رو از ایران جدا کردن. اگه می‌خوایم بدونید چطور این کارو کردن، حتما ویدیوش رو توی کانال دروازه زمان ببینید. ممنون که تا آخر ویدیو همراه ما بودین. اگه این سفر تاریخی و فرهنگی براتون جذاب بود، حتما ویدیو رو لایک کنید و توی کامنت ها به ما بگین که کدوم بخش از فرهنگ تاجیکستان براتون شگفت انگیزتر بود. تا ویدیوی بعدی دروازه زمان، بدرود.